با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه توشیبا C850 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاه رو برمیگردونم. ابتدا باتری رو از داخل دستگاه خارج میکنم. به این صورت رم در این قسمت قرار داره. ابتدا درب قاب رو باز میکنم. برای تعویض رم با فشار دست زبونه‌ها رو آزاد میکنم و رم رو از داخل دستگاه جدا میکنم. خب برای جا زدن رم اونو داخل شیارها قرار میدم و به سمت پایین فشار میدم.